من به خودم فکر میکردم نجیب اغراق میکنه. فکر میکردم تمام حرفاش نمیتونه درست باشه. شاید درباره شما برای سوء تفاهمی پیش اومده، اما حالا که همه چی با چشمای خودم دیدم، دیگه هیچ دلیلی واسه باور کردن اون حرف وجود نداره. خدا رو شکر میکنم که پدرم قبل از اینکه این چیزا رو ببینه از دنیا رفت، وگرنه از این موضوع ناراحت میشد. درسته که اون ازتون خیلی دور بود، ولی همیشه به فکرتون بود، ازتون یاد میکرد. تو دور زمانی که هیچ کس حتی یه روپیه هم به کسی نمیده، پدرم این خونه رو برای زندگی به شما داده. من مطمئنم که اگه زنده بود هیچ وقت به پس گرفتن اینجا فکرم نمی کرد. ولی خیلی متاسفم شما خونه پدرمو که مثل یه مسجد پاک نگه داشته بود درست استفاده نکردین، ازش استفاده های دیگه کردین. واسه من هیچ اهمیتی نداره شماها چطور میخواین زندگی کنین. هر کاری دوست دارین بکنین، ولی باید بیرون از این خونه باشه. من الان دیگه سر حرفی که زدم هستم که این خونه رو هر چه سریعتر خالی کنین. تا وقتی شماها اینجا باشین به بقیه چیزی جز اذیت و آزار نمیرسه. پس لطفاً هر چه زودتر کاری که گفتم انجام بدین، وگرنه خیلی خیلی عصبانی میشم. باشه، ما همین فردا خونتون رو خالی میکنیم و از اینجا میریم، ولی گوشاتون رو خوب باز کنید، یه چیزی رو گوش کنید. گلاس ساکت باش، چیزی نگو دخترم. ما تماما این خونه رو مثل یه مسجد تمیز نگه داشتیم. هیچ کار بدی نکردیم، هیچ وقت هم هیچ کار بدی نمی کنیم. شما حق ندارین به ما و خانوادمون توهین کنین. دخترم گلاس، همین الان از اینجا برو. ساکت باش، از اینجا برو. نه مامان، من دیگه نمیتونم ساکت بمونم. شما امروز نمیتونید دهن منو ببندی. یعنی هر کسی دلش میخواد میاد یه تهمتی به ما میزنه و میره. مگه ما آدم نیستیم؟ مگه ما هم احساس نداریم؟ ما داریم از حرفای آدمای دور و برمون اذیت میشیم. خب ما هم درد میکشیم. تنها گناهی که ما داریم اینه که ما یتیمیم. اگه بابام الان زنده بود کسی میتونست این تهمت‌ها رو بهمون بزنه؟ فقط حرف میزنن. شما از ما چی میدونین؟ بهمون بگین. یعنی هرچی دایی نجیب بگه رو باور میکنین؟ شما اشکای ما رو نمیبینید که چطور اذیت میشیم؟ فقط تنها تقصیری که ما داریم اینه که یتیمیم، چون هیچ کس رو نداریم. شما به قرآن اعتقاد دارین مگه نه؟ الان میرم میارم، اینطوری دستمو میذارم روی قرآن و قسم میخورم که ما هیچ کار بدی نکردیم و نمیتونیم هم بکنیم. دایی نجیب هر چیزی که در مورد ما بهتون گفته همش دروغه. اون داره دروغ میگه. اگه بازم شما حرفمونو باور نمی کنین بگین آخه ما چی کار کنیم؟ کجا بریم؟ مامان، ما دیگه نباید توی این خونه بمونیم. ما برای همیشه از اینجا میریم. انقدر تو این خونه داره آبرومون میره. بیرون که دیگه اینطوری نیست. ما از اینجا میریم. ما از اینجا میریم. لطفا شما حرفشو به دل نگیرید. ازت خواهش میکنم اونو ببخشید و ازش بگذارید. اون بچه از نمیفهمه، احساساتی شده، یه چیزی به زبان آورده. اون نمیدونه که شما و پدرتون اونقدر بهمون لطف کردین که اگه تمام عمرمونم بخوایم نمیدونیم جبرانش کنیم. لطفا ببخشیدش. شما نگران نباشین. همینجا بهتون قول میدم که همین فردا یا پس فردا من دست دخترمو میگیرم و از اینجا میرم. دیگه ما از این خونه میریم.
همینطوری بخوای ساکت بمونی چاره‌ای برای این مسئله پیدا نمیشه. الان به امجد زنگ بزن که بیاد، بهش بگو که دردانه رو طلاق بده. امجد هیچ وقت دردانه رو طلاق نمیده. آبجی این چه حرفیه داری به من میزنی؟ تو که همینجا بهم قول داده بودی که هیچ وقت اجازه نمیدی امجد زن دوم بگیره. پس حالا چجوری دوباره ازدواج کرده؟ خواهر هیچ وقت نمیتونم بذارم همچین ظلم بزرگی در حق دختر من بشه. هنوز هنایی رو دستاش پاک نشده. بعد پسر تو رفته سر دخترم هوا آورده. خواهر به اعتبار تو، من به اعتبار تو اجازه دادم دخترم با امجد ازدواج کنه. اگه تو هم بخوای کنار بکشی اون وقت دخترم چه اتفاقی براش میفته؟ تو چرا داری نگاه میکنی؟ چه چیزی بگو؟ داری ظلم میکنی خواهر. اگه نمیتونستی پسرتو کنترل کنی پس برای چی دختر منو آوردی و فدای پسرت کردی؟ خواستی ازش سوء استفاده کنی؟ راست میگی، اشتباه کردم. تمام اینا تقصیر منه. هیچ وقت فکر نمی کردم پسرم بخواد همچین بلایی سرم بیاره. بهتون حق میدم که بخواین منو تنبیه کنیم. آخه تنبیهت کنیم که چی بشه؟ خود ما این که بیچاره شدیم، زندگی ماست که به باد رفته، تو که چیزیت نشده. بطول نشد، دردانه که شد. ولی آبجی یه چیزی رو همین الان بهتون بگم، من نمیتونم ببینم زندگی دخترم داره همینطوری خراب میشه. هر کاری میخوای بکن، هر کاری میخوای بکن، ولی فقط به امجد بگو که دردانه رو طلاق بده. باید دخترم رو برگردونه بیاد تو خونه. پاشو بریم، بطول تو خونه تنهاست. خواهر اگه امجد یه وقت حرفتو قبول نکرد با خود فهیمه حرف بزن، بهش بگو طلاق دخترشو از امجد بگیره. هر کاری میتونی بکن، حتی اگه مجبور شدی بهش التماسم بکنی التماس بکن، ولی بذار حداقل دختر من خوشبخت بشه. من ازت خواهش میکنم خواهر. برو رانیا، بیا بریم. فعلا. ببخشید که من یکم دیر رسیدم. ببینم همه چی رو به راهه؟ آره همه چی خوبه. شما گفته بودین با من کار مهمی دارین. آره به همین خاطر بهت گفتم که بیایی، ولی نمیدونم باید دقیقاً حرفمو از کجا شروع کنم. خب هر حرفی که دارین راحت بگین. وقتی قراره که ما با هم فامیل بشیم لازمه که همه چی رو بهم بگین. نکنه شما نگران این موضوعید که بعد ازدواج ماریا کجا زندگی کنه؟ این که نگرانی نداره. هر جا که بخواد زندگی کنه من هیچ شکایتی ندارم و همه جوره حمایتش میکنم. نه اصلا اینطور که فکر میکنی نیست پسرم. خب پس چی شده؟ ببین تصمیم گیری برای ازدواج دخترها در واقع امتحان خیلی سختی برای پدر مادر است. اعتقاد منم اینه که تا وقتی همه چی روشن نشده نباید دختر رو به این راحتی ها شوهر داد. ولی شما چرا دارید این حرفا رو به من میزنین؟ شما که به من کاملا اعتماد دارین، اینطور نیست؟ آره من کاملا بهت اعتماد داشتم، ولی آخرین لحظه همه چی عوض شد. منظورتون چیه؟ من که متوجه نمیشم. الان بهت میگم. راستش من استخاره کردم. با توجه به این استخاره ازدواج تو و ماریا اصلاً به صلاح نیست. برای همین میخوام این قضیه همینجا تموم بشه. چه حرفیه که دارید میزنید آقا؟ به خاطر استخاره ازدواج با هم میزنین؟ ازدواجی صورت نگرفته بوده که پسرم، فقط داشتیم حرف میزدیم. بعدشم ماها به نتیجه درستی که نرسیدیم. حتی اگرم رسیده باشیم عقد که نکرده بودیم. شما چطور میتونین همچین حرفی رو بزنین؟ خانواده‌ام و تمام فامیلامون از این قضیه باخبر شدن. چه جوابی بهشون بدم؟ این بی‌احترامی بزرگیه. بی‌احترامی چرا؟ فقط به خاطر اینکه چند نفر سوال میپرسن ما باید جواب مثبت بدیم؟ تصمیم اشتباه؟ برای چی تصمیمتون اشتباه بوده؟ اگه من لیاقتشو نداشتم چرا به من قول داده بودین؟
شما باید قبل از خواستگاری استخاره میگرفتین. ببین پسر، هر وقت صلاح بدونم استخارمو میگیرم. دیگه نمیخوام بیشتر از این بحث کنی. وقت خودتو منو هدر نده. ولی آقا کافیه. من تصمیم نهاییمو بهت گفتم. بحث بیشتر هیچ فایده ای نداره. و بعدشم ماریا که تنها دختر تو این دنیا نیست. تو یه دختر دیگر رو پیدا میکنی. من نمیتونم بذارم تو با ماریا ازدواج کنی. شما کار خوبی با هم نکردین. این قضیه برای شما ساده است ولی برای من نه. شما باید تصمیمتون رو عوض کنین. من فقط با ماریا ازدواج میکنم. حالا خودت میری یا نگهبان صدا کنم؟ من همینطوری از اینجا نمیرم. خانواده من دارن زمان عروسی رو تعیین میکنن. بعد شما فقط اینو بهم بگین که کی باید عروسی رو بگیرم. امانت علی. بله آقا. آقا رو ببر بیرون. بلند شو بریم. این کارتون درست نیست. خیلی هم کارم درسته. از اون موقع دارم با زبون خوش بهت میگم ولی تو نمیفهمی. ببرش همین الان. ببینید چی میگم. بیا بیرون. ازتون انتقام میگیرم. قول میدم حالا میبینی. برو بیرون. برو پیدا نشی. رفتارتون برو درست بچه. نیست. برو گم شو. آبروی منو که جلوی همه بردی. من عمدن این کارو نکردم ویدا. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. تو دور زمانی که هیچ کس حتی یه روپی هم به کسی نمیده، پدرم این خونه رو برای زندگی به شما داده. ولی خیلی متاسفم، شما خونه پدرمو که مثل یه مسجد پاک نگه داشته بود درست استفاده نکردین. ازش استفاده های دیگه کردین. ولی آخه مامان ما کجا بریم؟ من فکر اینجاشو کرده بودم. همون ویلایی که توش کار میکردم نگهبان اونجا منو مثل خواهرش قبول داره. گفتی تا وقتی که ما یه جای دیگه ای پیدا میکنیم میتونیم همونجا زندگی کنیم. فکر کنم اونجا برای دوتامون کافی باشه. دوتامون؟ ولی مامان ما که 3 تاییم. نه، تا زمانی که دردانه از امجد طلاق نگیره اون نمیتونه با ما جایی بیاد. مامان آخه مگه همین؟ دیگه نمیخوام چیزی از این موضوع بشنوم. اون کار خیلی بدی کرده. تو برو وسایل تو جمع کن. تمام چیزای ریز درشت و مرتب بذار. الو، داشتی چی کار میکردی؟ کاری نمی کردم. فقط داشتم به تو فکر می کردم و نگران بودم که الان داری چی کار میکنی؟ کجا رفتی؟ حالت خوبه یا نه؟ غذا خوردی یا نه؟ من حالم خیلی خوبه. جامم خیلی خوبه. ببینم کسی از خونتون بهت زنگ نزد؟ نه، هیچ کس زنگ نزده. دیگه هم نمیزنه. تو تعریف کن. تونستی چیزی به خاله فهیمه بگی؟ من همه چی رو به مامانم گفتم. بعد اون چی گفت؟ با خودم فکر میکردم معلوم نیست قراره چه جنگی به پا بشه، ولی فقط یه سیلی به صورتم زد. آره خیلی ازم ناراحت و دلخوره، اما با هم حرفی نمیزنه. تموم این اتفاقا باید میافتاد. خودم هم میدونستم. خیلی دلم برات تنگ شده دردانه. دلم میخواست تا الان پیشم بودی.
میتونستم باهات تا صبح حرف بزنم و نگاهت کنم. اگه دست من بود که پرواز میکردم و میومدم پیشت. نه، بالاخره امشب و باید هر جوری که شده بگذرونیم. ولی فردا حتما یه خونه ای میگیرم. خودم میام میبرمت. داری راست میگی؟ آره، به جون خودت قسم. واقعا؟ ولی امجد تو این همه پول از کجا آوردی؟ اینقدر پول جور کردم دردانه که حداقل چند وقت رو بتونیم به خوشی بگذرونیم. بعدش یه کار درست و حسابی پیدا میکنم. بهت قول میدم دردانه، هیچ وقت نمیذارم احساس کمبود چیزی رو تو زندگیت داشته باشی. تو که باشی دیگه هیچ وقت احساس کمبود چیزی رو حس نمیکنم. فردا آماده باش، میام دنبالت میبرمت. من بی صبرانه منتظرتم. खुदाया है सब जानता तू लिखता है तकदीरें گالنس، باید باهات حرف بزنم. مامانم بهتون گفت همین که صبح بشه ما هم از این خونه میریم. از اینجا میریم. شما نگران نباشید. خودتو کنترل کن بتول. من رفتم با آبجی هاجر حرف زدم. داشت میگفت همین فردا امجد قرار دردانه رو طلاق بده. نگران نباش دخترم. ماما لطفاً اینقدر به من الکی دلداری ندی. امجد اگه مجبور باشه بین بتول و دردانه یکی رو طلاق بده، اون خود بتوله. هیچ وقت دردانه رو طلاق نمیده. دختره رو خودش انتخاب کرده. من چی؟ من کسی بودم که رو سرش خراب شدم. من اینقدر بدبخت بودم که شما با وجود این که همه چی رو میدونستید منو درگیر این بازی ها کردید. من چقدر باهاتون حرف زدم، چقدر بهتون گفتم که من با اون ازدواج نمی کنم. ولی شما برای این که هر جور شده من با امجد ازدواج کنم حتی خاله فهیمه رو هم گول زدید. بهش وعده دادید که گلازا برای ابراز خواستگاری میکنید. بعد زدی زیرش. شما زدی زیر حرفتون. شما گولش زدید، هم خودشو گول زدید هم دختراشو. اونو به تمسخر گرفتید. با خودتون چه فکری کردید؟ اینکه به دختر یه نفر دیگه اینقدر ظلم کنید. سر دختر خودتون چی میاد؟ شما هر کاری که با دخترای خاله فهیمه کردید، امروز تمام اون کارای زشتتون رو سر من یکی خراب شده. مسخره همه شدم. من هیچ وقت در حق کسی ظلم و بدی نکردم ماما. من دارم تقاص گناه های شما رو پس میدم. اینه تقاص گناه شما. امران بگو چی شده؟ نکنه با کسی دعوات شده؟ چی شده؟ جوابمو بهم بده. نکنه رفتی با امجد دعوا کردی؟ نه مامان. پس چی شده پسرم؟ ازدواج به هم خورد. ازدواج کی به هم خورد؟ تو داری بتولو میگی؟ پسرم ببین، ازدواج امجد و بتول به هم نخورده. امجد فقط زن دوم گرفته. من با آبجی هاجر در این مورد حرف زدم. اون گفته که به امجد میگه که هرچی زودتر دردانه رو طلاق بده. تو قصه نخور. نه مامان، ازدواج من و ماریا به هم خورد. آقا فرقان به هم گفت که دیگه دخترشو بهم نمیده. بعدش هم نگهبانش من از خونه بیرون کرد. خیلی بهم بی احترامی شد. اونا حسابی ذلیلم کردن. آخه
آخه این چطور ممکنه؟ اونا که آدمای خیلی خوبی بودن، خیلی هم خوشحال بودن که تو داری با دخترشون ازدواج میکنی. بعد برای چی این کارو کردن؟ اونا منو مسخره کردن، منو بدجوری ضایع کردن مامان. آخه آدم با کسی این کارو میکنه؟ آره، شما هم دقیقا همین کارو با گلناز کرده بودیم. با اون بیچاره هم همین کارو کردیم. اونم همینطوری سر کارشون گذاشته بودیم. حالا میبینی مامان، اون مادر و دخترش ما رو پیش خدا نفرین کردن، نفرینمون کردن. بتول اینجوری نکن. زندگی که برا تموم نشده پسرم، قصه نخور. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. قبل از اینکه هر تصمیم بگیری اینو یادت باشه، شکوندن هر قسمی یک کفاره ای داره. شکوندن یه سری قسم ها مجازات داره. چطور میتونی همچین کاری با من بکنی امران؟ لطفاً همچین کاری با هم نکن، تو رو خدا التماست میکنم. فکرشو نمیکردم که اینقدر بس باشی. تو تموم زندگیت پشت فهیم بد و بیرا میگفتی، ولی زمان چی رو ثابت کرد که اون بد نیست، ما بدیم. حال بچه هاتو دیدی؟ دارن دیوونه میشن، خودشونو به در و دیوار میزنن. کسایی که به خاطرشون اینقدر به اون بچه های یتیم ظلم کردی، امروز همونا شدن آینه دق جلوی چشمات. تازه این الان اولشه، معلوم نیست باید چه بدبختی هایی بکشی. نه اینطوری نکن. من نمیتونم ببینم بچه هم دارن قصه میخورن. کسی که برای بچه بقیه خیر نخواد، برای بچه خودش هم خیر پیش نمیاد. من میرم از فهیم عذرخواهی میکنم. به خاطر خوشبختی بچه هم اگه مجبور بشم به پاشم میافتم و التماسش میکنم. دیگه هیچ فایده ای نداره رانیا خانم. الان دیگه قضیه به دادگاه اصلی کشیده شد. الان دیگه سزای گناهامونو میبینیم. سزای همه گناه. چون نمیدونم از چه چیزی باید ازت شکایت کنم. شاید قرار نیست ما روز خوش ببینیم. گلناز گلناز امران چی شده پسرم؟ نه مامان، گلناز اونجا وایستاده بود، اونجا. گلناز وای
نه پسرم، حتما خواب دیده بودی. داشت مسخرم میکرد، بهم میخندید که ازدواجم به هم خورده. همونجا وایساده بود، خیلی داشت مسخرم میکرد بابا، خیلی. اون داشت مسخرم میکرد اونجا وایساده. آروم باشین، واقعی نیست پسرم، تو حتما خواب دیدی. راست میگین مامان. نه پسرم، اون هیچی نمیدونه، تو حتما خوابش رو دیدی. به هم قول بدین، به هیچ کس نگین. اگه کسی بفهمه مامان، معلوم نیست چی بشه. نه من قول میدم پسرم، به هیچ کسی هیچی نمیگم، تو اصلا نگران نباش، هیچی نمیشه. دیر وقت سعی کن بخوابی باشه. مامان شما پیشم بشین. باشه بخواب، من اینجا میشینم. بخواب. یعنی باید همین امروز از این خونه بریم؟ نمیتونیم 1-2 روز دیگه بمونیم؟ دیگه نمیتونیم بیشتر از این صبر کنیم، برای همین داریم میریم. ببین دردانه، اگه میخوای با همون بیای عجله کن، وگرنه مامان به هم گفته که تو رو با خودمون هیچ جا نمیبریم. تو چی داری میگی؟ مامان چرا نباید راضی باشه که من باهاتون بیام؟ اینو برو از خود مامان بپرس، برای اینکه هیچ کدوم از حرفای منو متوجه نمیشی. حالا هم بیا، مامان منتظرته، بیا. مامان بریم؟ من برم کلیدا رو بدم میام. اینا کلیدای خونن، کلید تمام اتاق و در حیاط با همن.
من سعی کردم قبل از اینکه از خونه برم درست و حسابی همه جا رو تمیز کنم، ولی با این وجود اگه جایی مونده من ازتون عذرخواهی میکنم. من نتونستم حق این خونه رو ادا کنم. اون همه لطفی که شما و دایی ایاز در حق من و دخترام کردین هیچ کس برای کسی نمیکنه. در عوض محبتاتون من فقط میتونم براتون دعا کنم. همه زندگیمو براتون دعا میکنم. گوش کنین، اگه شما همینطوری از اینجا برین من تو تمام زندگیم دچار عذاب وجدان میشم. لطفاً بمونین تا وقتی که خودم یه جای خوب براتون پیدا نکردم. همینجا بمونین. شما نگران نباشید، من با نارضایتی از اینجا نمیرم. بالاخره باید یه روزی از این خونه میرفتیم دیگه. اگه واقعا از من دلخور نیستین پس لطفاً الان صبر کنین. لطفاً منو مجبور نکنید. حس میکنم اگه همینجوری از این خونه بذارین برین اینجوری روح پدرم خیلی حساب میکشه. به خاطر من نه، حداقل به خاطر پدرم اینجا بمونین. من در رو باز میکنم. گلاس این نامه برای توه. برای من؟ آره مال توه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مامان این کارناممه. من قبول شدم مامان. خدای شکرت. مامان من اصلا باورم نمیشه همچین نمره‌های خوبی گرفته باشم. به افتخار این لحظه خوب میخوام بهتون شیرینی بدم. همتون همینجا راحت بشینید. من برم شیرینی بگیرم و بیام. با یه چشم به هم زدن میرم و میام. مامان چقدر نمره هم خوب شدن. بیا بغلم، بیا بغلم. تو هم بیا بغلم. خیلی خوشحالم، خیلی. امران؟ بله مامان. یه چیزی بهت بگم پسرم. اگه آماده شنیدنی پس خوب گوش کن. ببین کسی که میخواستی باهاش ازدواج کنی به جواب مثبت نداد. تو هنوزم یه فرصت داری. اگه تو بخوای میشه دوباره زندگی امجد و بتول و سر و سامون داد. اگه تو قبول کنی با گلناز ازدواج کنی من با فهیمه حرف میزنم که طلاق دردانه رو از امجد بگیره. اون وقت تموم قصه هامون تموم میشه. من نمیتونم ناراحتی بچه‌مو ببینم. من نمیخوام که دخترم سزای اشتباهی ما رو بده. مامان گلناز چرا باید با هم ازدواج کنه؟ تو داری اینو میگی؟ تو که همیشه میگفتی هیچ کاری برای تو غیر ممکن نیست. پس اعتماد به نفست کجا رفته؟ شما نمیدونی مامان، من خیلی بدجور اونو پسش زدم. شاید هیچ وقت حتی با هم حرفم نزنه. آخه از کجا میخواد پسری مثل تو پیدا کنه؟ اون از خوشحالی دیوونه میشه. حالا یه بار باهاش حرف بزن. پسرم ما دیگه چاره‌ای به جز این کار نداریم. الان فقط همین یه راه به ذهنم رسیده. اینطوری هم تو سر و سامون میگیری هم خواهرت. به چی فکر میکنی؟ ببین امران، هرچی بیشتر از این موضوع بگذره همونقدرم رابطه بتول و امران ضعیفتر میشه. برای همین لطفاً زودتر تصمیم بگیر.
گلناز، کجا داری میری؟ تو اتاقم. یه اتفاق خوب افتاده، باید با هم جشن بگیریم. به دردانه هم بگو بیاد. آخه من شیرینیمو خوردم. دوباره بخور. بشین اینجا. دارن درست میگن. بعد این همه مدت یه اتفاق خوبم تو زندگی ما افتاده. باید هممون قدرشو حتما بدونیم. بشین. حالا که لیسانستو با چنین نمره‌های خوبی گرفتی، دیگه چه برنامه‌ای داری؟ دلم میخواد برای فوق ادامه بدم. این که تصمیم خیلی خوبیه. تو حتما باید فوقت هم بگیری. حالا میخوای تو چه رشته‌ای ادامه بدی؟ انگلیسی. خیلی خوبه. خواهرم میخواد فوق لیسانس بگیره ولی مامان میخواد شوهرش بده. حالا میبینیم کدومشون به هدفش میرسه. ازدواج هم میکنی، ولی درس خوندن رو هیچ وقت نباید بذاری کنار. گلناز، تو حتما باید درس بخونی. حالا شیرینی رو همینطوری بذاریم بمونه یا اینکه بخوریمش؟ خیلی خوب، من پذیرایی میکنم. مامان بیا عزیزم. ممنون، دردانه من خوردم. الو، سلام نجیب. سرمت، تو کجایی؟ برادر خونم دیگه. چرا؟ چی شده؟ باشه همونجا بمون. مشتری تا چند لحظه دیگه میاد خونه رو ببینه. ممکنه به توافق برسن. تو فعلا بگو دست نگه دارن. تا وقتی برای فهیمه یه جای خوب پیدا نکنم نمیتونم این خونه رو بفروشم. بعدم بهت خبر میدم. سرمت چی داری میگی؟ ببین یه همچین مشتری هیچ وقت پیدا نمیشه. فعلا خونه رو نشونشون بده. نمیخواد که همین امروز تحویل بدی. مطمئنم به همون وقت میده. نه نجیب، تا وقتی یه جای خوب براشون پیدا نکردم، تا با خیلی راحت نرفتن اونجا، نمیخوام کسی حتی این خونه رو ببینه. ببینم تو چت شده. همین چند روز پیش عجله داشتی خونه رو زود بفروشی. حالا چی شد؟ هنوزم میخوام نجیب، ولی انقدرم عجله ندارم که بخوام از خونه بندازمشون بیرون. ببین نجیب، من آدمی نیستم که به کسی انقدر ظلم کنه. اول بگو این شیرینی برای چیه؟ تو اول بخور بعد بهت میگم. تا وقتی نگی چیه چطوری بخورم؟ بگو. بخور میگم وگرنه نمیگم. باشه. حالا بگو. این شیرینیو به خاطر اینکه رفتی سر کار برات گرفتم. بعدشم میدونی با خودم نذر کرده بودم که اگه تو بری سر کار من 5 کیلو شیرینی پخش میکنم. جدی؟ آره، ولی یه مشکلی هست. اون چیه؟ راستش نظر دوم این بود که برم پیش داداش صاحب زیارتش کنم. اون که مشکلی نداره، خودم میبرمت عزیزم. ولی مامانم اجازه نمیده باهات اونجا بیام. نه من خودم بهش میگم، به من نه نمیگه. آره این که هست، ولی تو هیچی بهش نگو. نه تو هر جور شده باید نظرتو ادا کنی. نکنه کارمو از دست بدم. نمیتونم همچین ریسکی کنم. نه تو کارت به هیچ وجه کنسل نمیشه. خودم مامانو راضی میکنم. فقط تو با کسی حرف نزن. باشه شیرینی بخور. معلوم ना था तुम यूं मिलोगे कितने सहेंगे सितम आंसू बहेंगे सांसें थमेंगी कैसे छुपेंगे हम DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.